دمی از حدود بدن درآ و چو طوطیان به سخن درآ. به مسیر جان قدمی گذار و ز عالم تو و من درآ. به مکاشفات هواللهی بده دل به باده آگهی. منشین به ماتم کوتهی و چو لاله ها به چمن درآ. همه دل به کف همه جان به لب پی دیدنش عجم و عرب. بگذر از این همه بوالعجب ز غریبگان به وطن درآ. غم این جهان غم آن جهان غم ماسوا غم لامکان. غم ما و او غم این و آن به قدح بریز و ز تن درآ. پی جرعه نچشیده ای پی منزل نرسیده ای. پی آهو نرمیده ای چو اویس شو به یمن درآ. یکی از فضایل آینه تویی و شمایل آینه. بنشین مقابل آینه به خیال خام شمن درآ. تو طلالویی ز جمال خود تو شکوفه‌ای ز نهال خود. نرسی چنین به وصال خود در این قفس بشکن درآ. تو ز حال دل شده بی خبر دلت آگه از خبر دیگر. سخنان دل بر کس مبر ز قفس بپر ز رسن درآ. تو که از عدم ندمیده ای ز وجود هم ندمیده ای. تو ز غنچه کم ندمیده ای در دل گشا به چمن درآ. خیلی ممنون.